همای چهرآزاد. همای دختر بهمن بود و نوه اسفندیار. بهمن از شخصیت‌های بی‌اعصاب و تا یه حدودی هم بی‌منطق شاهنامه بود. بهمن بعد از مرگ پدرش اسفندیار دمار از روزگار خانواده رستم در آورد و به خونخواهی پدرش زابل و سیستان رو حمله کرد، نابود کرد، حتی زال رو اسیر گرفت و بعدها با صحبت و وساطت بهش گفتن بابا خجالت بکش، تو خودت توی خانواده بزرگ شدی و دست بردار این قضیه. بهمن بعد از اینکه سر عقل میاد و دست از کینه و انتقام برمیداره، خوب برمیگرده به سلطنتش و در واقع بعد از بهمن کم کمک شاهنامه وارد اون بخش تاریخیش میشه، ولی هنوز یه بخشایی هست که بین تاریخ و افسانه است، مثل قضیه اسکندر و حتی خود پسر چهرآزاد، همای چهرآزاد، چیزی آمیخته به تاریخ و افسانه هست. همای از پدرش آبستن میشه، یعنی از بهمن آبستن میشه و این موضوع رو پنهان میکنه. بچه که دنیا میاد اون رو به یه دایه میسپاره. 2 بچه داشته بهمن. اول اینو بگم که یه دختر داشته، یه پسر بود مرو را یکی شیرگیر، که ساسان همی خواندش اردشیر. یکی دخترش بود نامش همای، هنرمند و با دانش و پاک را. همی خواندندی ورا چهرزاد، ز گیتی به دیدار او بود شاد. همای بعد از اینکه آبستن میشه از پدرش بچه رو پنهان میکنه و بعدش هم اون برادرش، چون که بهمن میگه که وارث سلطنت در واقع همای هست و حتی اگر بچه‌ای هم از همای به دنیا بیاد، چه دختر باشه چه پسر، وارث بعدی اون. از این بابت برادر همای دلگیر میشه از این قضیه و اصلا میره جای دیگه. همای در واقع اینجا یک تصمیم داشته، سلطنت رو حفظ کنه یا بچه رو. و 8 ماه بچه 8 ماهش که میشه تقریبا میگن خیلی شبیه پدرش شده بود یا پدر بزرگش، یعنی هر دوشون. و بعد از اون تصمیم میگیره بچه رو به آب بده و این همون قصه کهن الگوی همیشگی قدیمی که بچه رو در صندوق یا سبد میذارن و به آب میسپارن. این هم همین کارو میکنه و به دایه میگه و دایه صندوقی رو سفارش میدن و بچه رو به آب میسپارن که در واقع بچه همون داراب هست و پدر دارا، فکر کنم دارا که همون داریوش سوم هست که توسط اسکندر کشته میشه. داستان خود دارا خیلی جالبه، امیدوارم بتونم اون رو هم کار کنم. دارا به رود فرات سپرده میشه و یک گازر نوشته که پیداش میکنه. فکر کنم گازر به معنای رخشوی هست، رخشوی حرفه‌ای که مثلا شغلش اصلا. اون رو پیدا میکنه و
همای یه سری جواهر توی صندوق میده بذارن به اضافه بازوبند، و این بازوبند ما توی شاهنامه بارها و بارها به عنوان نشان داریم. مثل سهراب هم بازوبندی داشت که رستم اون رو بشناسه که متاسفانه به موقع متوجه نشد. با 2 یاقوت هست، یک یاقوت سرخ هست و یک یاقوت زرد. اون بازوبند رو میبنده به بازوی بچه، میفرستن که وقتی پیداش میکنن مثلا هزینه بچه رو داشته باشن برای بزرگ کردنش اگر کسی بخواد اینو پیدا. میگذره و به سلطنتش ادامه میده. یه چیز جالب در رابطه با مدت زمان سلطنت همای، عمدتاً توی شاهنامه در 40 سالگی به سلطنت میرسن و 40 سال سلطنت میکنن. این همیشه نیست، بعضیاشون 1000 سال هم سلطنت میکنن، ولی این خانم 32 سال طبق گفته شاهنامه سلطنت میکنه. همای اگر بخوایم توی دسته‌بندی های شاهنامه اونو قرار بدیم، خیلی جالبه که از تاجداران تاج بخش هست. همای کسی بود که تاجدار بود، مثلا کاوه و رستم جز تاج بخشان هستن و پادشاهان جز تاجداران، و اسفندیار پدر بزرگش جزو تاجخواهان هست، البته تاجخواهان بدشانس. اسفندیار و سهراب جزو تاجخواهان بدشانس هستن که به سلطنت نمیرسن. القصه بچه رو به آب میسپره و بچه بزرگ میشه که حالا داستان داراب خیلی جذابه و این همینجوری زمان میگذره و بزرگ میشه و خواهان هویتش میشه. توی این ایر و بیر روم که فکر کنم اون یونان هست حمله میکنه به ایران و همای از رشنباد اون فرمانده ارتش میخواد که ارتشی رو درست کنه، نیرو جمع کنه، سربازگیری انجام بدن و اینجور کارا که بتونن دفاع، که توی این فرایند با داراب آشنا میشه. یعنی داراب به عنوان داوطلب وارد ارتش میشه و طبق یه سری اتفاقات و شهادت اون گازر به همسرش متوجه میشه که این فرزند همای هست. این یه صحنه خیلی باشکوه داره شاهنامه که من این رو برای مجموعه شاهنامه‌ام کار کردم. زمان زیادی برد تا به کمپوزیشنش برسم. امیدوارم یه روز این مجموعه بیاد بیرون و خدمتتون تقدیم کنم. موقعی که داراب به عنوان سرباز وارد ارتش میشه، ارتش ایران میشه، همای میاد که از اون به حساب ارتش یا اون لشکر سان ببینه و موقعی که دارابو میبینه گرچه نمیدونه فرزندشه ولی حس مادرانش خیلی شدید برانگیخته میشه که صحنه خیلی زیبایی داره اون توصیفش. این وقتی این فردا میبینه شیر پستانش میزنه بیرون، مادر یعنی فرزندی که از شیر گرفته بوده و وقتی میبینتش این اتفاق میفته و خیلی قشنگم توصیفش کرده فردوسی. میگه چو دیدان برو چهره آن دلپذیر، ز پستان مادر بپالود شیر. و در ادامه قصه
که دیگه اینا همدیگر رو میبینن و سلطنت رو به و بعد از اون دارابه که به سلطنت میرسه و اینجاست که دیگه حالا اون داستان تموم میشه، یعنی نقش چهرازاد تمام میشه.